سلام عرض کنم خدمتتون با جلسه 20 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. در این جلسه میخوام در مورد ادامه دیوارها و قسمت ادیت تایپ دیوارها میخوام قسمت فانکشن رو توضیح بدم و کورس اسکیل و ویزیبیلیتی گرافیک رو پنجره ویزیبیلیتی گرافیک رو بهتون توضیح میدم یه مقداری. در مورد آنالیتیکال دیوارهای مقداری بهتون میگم و آیدنتیتی دیتایی که توی ادیت تایپ دیوارها وجود داره. اما قبل از اینکه بخوایم این جلسه رو با هم آغاز کنیم طبق روال معمول ازتون خواهشمندم که اگر ما رو در یوتیوب دنبال میکنید حتما سابسکرایب بفرمایید و ویدیو رو لایک کنید و اگر ما رو در آپارات تماشا میکنید حتما کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک کنید تا حامی ما در ادامه این آموزش و آموزش های دیگر ما باشید. بسیار ممنونم و درس رو آغاز میکنیم. طبق روال معمول من پاورپوینت رو بازی کنم براتون. خب چیزی که مشاهده میکنید آموزش رویت معماری جلسه 20 کارت فانکشن، کورس اسکیل، ویزیبیلیتی گرافیک و آنالیتیکال پراپرتیز و آیدنتیتی دیتا هستش. من در قسمت اولمون میخوام در مورد فانکشن ها با هم صحبت کنیم. ببینیم یک دیوار چه فانکشن هایی رو یعنی چه کاربردهایی میتونه داشته باشه، دیوار اینتریور و اکستریور چه فرق هایی با هم دارن. کورس اسکیل فیل پترن دیوار رو بهتون میگم، کورس اسکیل فیل کالر دیوار رو بهتون میگم و دیوار رو براتون برش میزنیم روی روش برش زدن رو بهتون میگیم و بعد از اون میرسیم پنجره ویزیبیلیتی گرافیک و غیره که فعلا حالا تا اینجاشو با هم کار کنید. دوباره به پاورپوینتمون مراجعه میکنیم. خب من رویت رو بازی کنم. ابتداً یک دیوار رو برای شما من اینجا ترسیم میکنم. این دیوار رو من با تایپ یک دیوار 20 سانتی معمولی کشیدم. دیوار عمومی معمولیه. یک دیوار رو هم اینجا من برای شما ترسیم میکنم. یک دیوار اکستریور که با آجر هست. خب من روی مدیوم میذارم تا این روی حالت شیده تا این دیوارمون معلوم بشه. ببینید یک دیواری دارم حالا با لایه بندی که بیرونش نشون میده. یک دیوار رو هم دارم به صورت دیوار ساده 20 سانتی هست. ببینید من اولین توضیحی که میخوام بهتون بدم وقتی من یک دیوار انتخاب کنم ادیت تایپش رو میزنم به من میگه این دیوار فانکشنش اکستریوره یا اینتریوره یا فاندیشنه یا ریتینینگ دیوارهای همون دیوارهای حائلمونه، سافیت لبایی که حالا از سقف‌ها برآمدگی که از سقف‌ها میزنه بیرون، حالا بیشتر توی کار خارجی میتونی کورشفته و یا روی این سافیت رو تو شمال هم میتونید ببینید. کورشفت ها دیوارهایی هستن که در حقیقت یک سازه بینش داریم، دو طرف پانل میخوره. اینا دیوارهایی که حالا میگه نوع کاربری دیوار رو تو تعیین کنم. من میخوام در مورد اینتریور و اکستریورش با شما صحبت کنم. ببینید من اگر توی این دیوار میتونم همین دیوارم انتخاب کنم، مثلا اگه این دیوارم اکستریور یا اینتریور. اما اگه این دیوار من یک دیوار اکستریور باشد و اینجا یک اتاق من داشته باشم و اینجا هم یک اتاق داشته باشم ولی نمیخواستم این دیوار من یک دیوار خارجی باشه، در حقیقت دیوار داخلی بوده. توی محاسباتی که مثلا من میخوام بیام بعدا محاسبات انرژی تو برای این اتاق انجام بدم، بعد بیام برای این اتاق انجام بدم، دیگه اینجا رو یک فضای بسته در نظر نمیگیره چون این دیوار خارجی و اینجا محیط بیرون کار شماست. اما این فضا رو برای شما یک اتاق در نظر میگیره چون این ورش اینتریورش این ورش اکستریورش. پس
یکی از مطالبی که داریم اینه که شما تعیین کنید دیوارهاتون رو اری تایپش رو به درستی تعیین کنید و قرار بدید. اما بریم سراغ یکی از مطالب دیگه که میخوایم با هم صحبت کنیم. مثلا دیوار رو انتخاب کنم، اری تایپش رو بزنم و کورس اسکیل فیل پترن، یعنی میگه این دیوار شما با چه پترنی الگویی میخوای پر بشه. میتونم روی سالید، آلومینیوم، بریک و کانکریت، حالا هر چیزی که دلم میخواد انتخاب کنم. اینجا یک الگویی رو، مثلا الگوی مثلثی رو انتخاب میکنم و یک رنگ رو هم به دیوارم اختصاص میدم، حالا به این شکل. بعد اپلای میکنم، رنگش رو این شکل بزنم رو آبی یا سبز، فرقی نمیکنه. خب این رو هم روی کورس بذاریم و به حالت شیدت. ببینید الان داره به شما رو حالت کورس اسکیل اول دیوار قرار دادم، دیتیل ویو، و در حقیقت قسمت ویژوال استایلم رو روی حالت هیدن لاین مثلا قرار دادم. یک به شما نشون میده که یک دیوار دارید با هاشورهای مثلثی سبز رنگ. تمام دیوارهایی که از این نوع باشن به این شکل هاشورشون تغییر میکنه. الان این دیوار من متفاوت بود دیگه، من یه دیوار دیگه ای رو ترسیم کردیم. اگه این دیوار رو بخوام میتونم ادیت تایپش رو بزنم، اینجا این دیوار رو مثلا بزنم روی حالت سالید، رنگ مثلا قرمز رو من اینجا براش تعیین کنم، اوکی کنم و اپلای و اوکی. حالا ببینید این رو به صورت پررنگ قرمز نشون میده، اینها رو به صورت هاشور مثلثی سبز رنگ نشون میده. ما به این قسمت هم توضیح رو بهتون دادم که قسمت در حقیقت کورس اسکیل فیل پترن و کورس اسکیل فیل کالر بود. خب به سراغ پاورپوینتمون ببینید دیگه چی باید بگیم. یکی از من میخوام نحوه برش زدن رو و وارد پنل برشمون بشیم. در حقیقت میخوایم ببینیم. ببینید شما وقتی میخواید برش بزنید تو بیاید تو ویو از سکشن استفاده کنید. اینجا سکشن رو بزنید و یک برش رو اینطوری ایجاد کنید. وقتی میخوای وارد این برش بشی، علامت برش رو انتخاب کنید، دبل کلیک کنید و برش رو باز کنید و الان داره برش کار رو به شما نشون میده. اما مطلبی که اینجا هست اینه که ما میخوایم بعد از اینکه حالا این برشه رو یاد گرفتیم میتونیم این برشه رو کمتر کنیم بیاد این ورتر. مثلا این دیواره اصلا توش دیده نمیشه مثلا این شکل. حالا من برش گردم چون توضیحاتی هم میخوام بهتون بدم. اما یه نکته که اینجا مهمه برای شما خب برش دیوار رو یاد گرفتیم، ولی یه قسمتی داریم که میخوایم با هم کار کنیم. تو همین سرورگ ویو یه قسمتی دارم برم ویزیبیلیتی گرافیک. همینجا توی پراپرتیز اگر نماد انتخاب باشه تو قسمت فلور پلنت، دوباره یه گزینه ویزیبیلیتی گرافیک بزنی این پنجره باز میشه. بیای تو ویو ویزیبیلیتی گرافیک هم بزنی باز همین پنجره باز میشه. اگر روی کیبورد بیای و وی و جی هم با هم تایپ کنی باز هم همین پنجره ویزیبیلیتی اور گرافیک برای شما باز میشه. خب من این سه روش باز کردن این پنجره هم به شما گفتم. حالا میخوایم به توضیح در موردش بدیم، یه مقداری باهاش آشنا شیم، یه تغییراتی توی دیوارهامون ایجاد کنیم، یه تغییراتی هم برای خط برشمون ایجاد کنیم و بعد این سراغ بقیه مسائل ادیت تایپ. ببینید من میام تو سکشنم، برشی که زدم این دیوار رو نشون میده، این دیوار رو نشون میده، درسته؟ ولی اگر این دیوار من اینجا بود، این دیوار من تو برش شما دارید میبینیش ولی برش نخورده. چجوری برش نخورده؟ چون این خط برش از تو این دیوار رد نمیشه.
شما میتونی ویدیو بزنی، بری تو ویزیبیلیتی گرافیک، یا اینجا بزنی روی این، بیا اینجا ویزیبیلیتی گرافیک که قسمت داره مدل کاتگوری، داره آیتم های سه‌بعدی که آیتم هایی که شما تو مدل ترسیم میکنی رو به شما اینجا نشون میده. الان آیتمی که ترسیم کردی واله، میخوام با وال صحبت کنیم. یه قسمت داره پروژکشن سرفیس، این دقیقا چیزهایی که شما داری سالم میبینی برش نخورده رو به شما داره در مورد اونا صحبت کنه. کات داره در مورد چیزهایی صحبت کنه که برش خورده. الان این دیوار من برش خورده، یه دیوار این تحت دارم روبرو که دارم میبینم برش نخورده، یه دیوارم اینجا دارم که دارم میبینم که برش نخورده. اول در مورد برش نخورده میام رو وال، میتونم تو قسمت لاینش بگم آقا خطی که دور ایناست و یه خط مثلا از سالید بذار و قرمز رنگش کن. اوکی اپلای. اوکی. ببین خط اینو کاری نداشت که برش خورده، خط اینا رو برداشت کرد سالید قرمز رنگ. یه بار دیگه بریم میجی یا ویزیبیلیتی گرافیک هم بیارم، میام اینجا میگم که پترن اینا رو ببین. پترن هم دو قسمت داره، یه بک‌گراند، تاشور بک‌گراند، مثلا میتونم بگم بک‌گراند منو یه سالید بگیر، یه رنگ کامل مثلا سبز رنگ گیر، فورگراندش روی کار منو یه هاشور بزن برای اینایی که سالمه برش نخورده با هاشور قرمز رنگ، مثلا یه همچین چیزی. اینو اوکی میکنم، اپلای میکنم، اوکی میکنم. ببین اومد برای من پشت کارمو سبز کرد، روش یه دونه هاشور قرمز رنگ من زد برای تمام قسمت هایی که برش نخوردن. حالا میتونم بیام چیکار کنم؟ برگم تو همون پنجره دوباره، بیام اینجا بگم این شفافیت اینا رو یه ذره شفافتر نشونشون بده. ببین دیگه به اون پولی نیست، یه ذره شفافش کرد، محفترش کرد. بیام اینجا بگم اونایی که برش خورده، دیواری که برش خورده رو سالید رو بذار مثلا رنگش رو آبی. اوکی اپلای. اوکی اینا رو کرد آبی درش. بگم حالا همون دیوارایی که برش خورده رو پترنش رو برای من کلن سالید کن، آشورم نمیخوام، با رنگ آبی، با رنگ آبی. اوکی اپلای. اوکی ببین این دیوار من آبی که. حالا اگر این دیواره بود برش نخورده بود، ببین اگه این دیواره می اومد مثلا بلند بود از این خط رد میشد، اینم آبی میکرد چون تعیین کرده بودی تو ویزیبیلیتی گرافیکش که اینا رو آبی بهت نشون بده. حالا یه نکته دیگر رو بریم با هم داشته باشیم. ویزیبیلیتی گرافیک شما 4-5 تا سربرگ داره، انوتیشن کاتگوری داره، چیزایی که علامت گذاری میکنه، مثلا سیکشن علامت‌های مثلا اندازه گذاری، اینا میشه انوتیشن. آنالیتیکال داره که حالا قسمت سازه‌ای و آنالیتیکال اینا اونو بحث سازه‌ایه، چیزایی که ایمپورت کردی و فیلترها که اینا همه بهش میرسی. الان واسه اون مدل کاتگوری. حالا یه چیزی در مورد انوتیشن کاتگوری بهت بگم. الان اینجا من توی یه سکشن که جزء انوتیشن هست، من اگه بیام اینجا مثلا سکشن رو پیدا کنم و تیکش رو بردارم، اپلای، اوکی دیگه نمیبینیش. سکشن رو دارم ولی انوتیشنش رو نمیبینی. چرا؟ چون تو ویزیبیلیتی گرافیک من اومدم اینو تیکش رو برداشتم. برگردیم تیکش رو بذاریم. همون تنظیمات رو برای اینا هم داری که حالا فعلا این مخفی کردنش رو من بهت گفتم.
بریم سراغ اینا رو من بهتون همه رو توضیح دادم. بریم اینجا سراغ یه ضریب یو داریم و یه آیدنتیتی دیتا هم اینا رو من بهتون توضیح بدم برای قسمت آخر کارمون. به من دیوار رو انتخاب میکنم، ادیت تایپ رو میزنم. این دیوار گفت یه دیوار ساده است، هیچ مسئله ای هم نداشت، مثل اون دیوار اکستریوره نبود که این ورش آجر بود. ببین یوش خالیه، ضریب یوش خالیه، چون این ضریب یوه خب که مال حالا انتقال گرما و ایناست، در حقیقت کجا فعال میشه؟ جایی که شما مساله تعریف کرده باشی. ترمال رزیستنس کجا فعال میشه؟ جایی که مساله فعال کردی آرتومری. ترمال مس تو همینطور برای حجم تو. حالا نگاه کن، من اینجا این دیوارم مساله داره، میام اینجا ادیت تایپ رو میزنم، میبینم که بله یو خودش پر شده، آر محاسبه شده، ترمال مس هم محاسبه شده. اگر من به این دیوارم همونجوری که حالا بلدی میومدم توی ادیت تایپ هم تو قسمت ادیت به این مثلا یه مسالهی مثلا میدادم، یه مقدار باز شه، یو اینم پر میشد، آرش هم پر میشد، ترمال مسش هم پر میشد. درست شد؟ خب یه ضریب یو بوده تو گفتم. حالا بریم سراغ ادامهش. دوباره نگاه کن تو ادیت تایپ من اینا رو بهتون گفتم. یه قسمت آیدنتیتی دیتا، اینا برای متر است. الان کاری باش نداره، میتونی عکس بدی به این، میتونی یه نوت کلیدی، یادداشت کلیدی بذاری، مدلش رو تعریف کنی، شرکت سازنده، یه نوع کامنتش رو اینجا مشخص کنی و یه URLی از آدرس اون شرکت، یه توضیحاتی در مورد و غیره، که اینها همه برای چی تو مهم متر که به جاش که بخوایم یعنی برسیم برات آیدنتیتی دیتاش هم میگم. خب چیزی دیگه از دیوارها از نظر من نمونده که بخوام به شما بگم. بریم که جلسات بعدی مسائل جدیدتر رو قرار با هم کار کنیم. به زودی هم وارد قسمت فامیلی ها میشیم، قسمت گسترده خودش. امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشین. اگر سوالی چیزی دارید پایین همین صفحه برای من کامنت بذارید یا از طریق واتساپ با من در ارتباط باشید. اما فراموش نکنید که حتما ما رو سابسکرایب کنید و یا دنبال کنید، چون این مهمترین مسئله برای ما هست برای یاری دادن ما در ادامه این مسیر. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.